خب وقتی شما میخوای غیریت خودتو بسازی که اون راجع به بحث هویتیش صحبت کردیم، امروز من سوال از شما دارم، میگم که شما این هویتتون حول چی دیدید؟ معماریتون، زبانتون، بازیاتون، آداب و رسومتون، نوروزتون، غذاهاتون، مشاهیرتون، موسیقیتون، چه میدونم همینا جمع میشه دیگه، میگن این ایرانیان. برای همین شما نگاه میکنید تو این مسئله میبینید زبان شاید متفاوته، اما بین اون آذربایجانی و بلوچستانی ما فرقی نیست، ایرانی فکر میکنن ولی با یه زبان دیگه حرف بزنن، بین اون لرستانی ما و خراسانی ما فرقی نیست، ایرانی فکر میکنن. این شاخصهای ایرانی فکر کردن چیه؟ این شاخصهای شیعی فکر کردن چیه؟ اینا اون تشکیلات شما رو از نظر هویت که بسیار مهمه و اینا شدیداً مورد حمله قرار گرفته و جالبه ما در مقابل نشر اطلاعات حفاظت اطلاعات داریم اما حفاظت از هویت نداریم. این به مراتب مهمتره. حالا بحث اطلاعاتی و اهل بیت رو عرض خواهم کرد، به مراتب مهمتره. یعنی وقتی معماری تهاجمی این شهر رو نگاه کنی آدم دیوونه میشه نگاهش میکنه، هیچ چیش صاحب نداره، یکی آجر 3 سانت رفته، اون یکی 5 طبقه رفته، اون بغلش یه اصلا نما نداره، اون یکی سنگ کار کرده، اصلا شیر تو شیریه. شما میگه آقا معماری رومی، معماری اسلامی، معماری مصری، معماری چی هر کدوم یه شاخصایی داریم، میگی چی معماری هیچی، خونه هاتون که هیچی شد، زیست تو خونتون هم میشه هیچی. بارها مثال زدیم، یه آشپزخانه اوپن مال فرهنگ تو نبود، از آشپزخانه اوپن شروع شد بعد دیگه به رفتارهای اوپن رسید. بگه آشپزخانه اوپن میذاشتن بعد خانمه بنده خدا جلوی کلی نامحرم میخواد غذا درست بکنه، چادر هم سرش کرده سختشه، بعد میمدن یه کرکره ها میذاشتن نمیدونم فلان، با دوره میبستن اونو. خب چرا از اول اونجوری گذاشتی پس؟ نه این مده، این مد میدونی یعنی چی؟ مد یعنی شیوع یه چیزی. خب سوال من، این شیوع از کدام سمته؟ تو چه برنامه‌ای برای این شیوع داری؟ آقا شیوع شایعه شده، ویروسه، واگیر خوبه، واگیر داره میشه چیه؟ میگه نه من ایمنم، من واکسن زدم اشکال نداره، بیا ویروس. یه موقع است میگه نه آقا ماسک بزن، سریع هیته بندی داشته باش. زبانم هم همینه، الان واقعا دهه 80 دهه 90 یه زبان دیگه دارن که اصلا دهه 40 50 نمیفهمینه، واسه شایستی ها این لاان یه چیزایی میفهمن، اصلا متوجه نمیشه اینو چی میگن. دیدی یکی از وزرای سابق کشورمون اومد جوان ها رفت تو کنسرت، هدف قرار داد اونا رو تشبیه کرد به اکسشون، یعنی اون معشوقی که ازش چی؟ جدا شدی، حالا این سینگل شده، حالا باید برگردن به هم. الان بزرگتر جلسه میگه چی میگه اینا سینگل مینگل چی چی؟ و همینه دیگه، این زبان وقتی متفاوت شد او با اون ور ارتباط میگیره، چیز دیگه هم نمیشه گفت. بعد آرام آرام هضم میشی، زبانت هضم شد، فرهنگت هضم میشه، آبشخورت هضم میشه، ورودیات اینپوت تغییر میکنه، آوتپوت تغییر میکنه، این خدا به دادت برسه. اما وقتی تو قوی هستی، مغولا حمله کردن، مغولا از شمال چین گرفتن لامصبا تا عراق، آدم تعجب میکنه من کجان الان؟ کجان؟ شما روزی چند بار تو اخبار اسم مغولستان میشنوی؟ میگه هنو هستن، مگه هضم شدن، چون اون شاخصه اینا حل شدن، مثل نمکی بود ریخت تو آب حل شدن رفت، اومدن همینجا مسلمون شدن، شیعه شدن، اومدن معماری ایرانی رو توسعه دادن. همینا که مشهد میرید مدرسه اینا هم پریزاد و گوهرشاد و اینا کی بودن؟ اینا همش نوادگان اونا بودن، من الان معماری اسلام بدن کمکم کرد.
یعنی تو بعضی موقع فکر میکنی که غلام رفت آب ببره، آب غلامو برد، رفت آب بیاره، آب غلامو برد. این فکر کردن اونجا میره حزم میشه اگر این چیزای هویتی نداشته باشه.